ضمن برگزار نمودن چورابینی اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا زن 29 ساله ساکن شهر دوشنبه با گمان صادر نمودن کردار قلابی دستگیر کرده شد. گمان بر شونده صحنه 30 سپتامبر سال 2023 در کوچه اسدالله غلام شهر دوشنبه با راه فریب به باوری جوان 21 ساله ساکن پایتخت درآمده از او یک عدد ماشین تمغه مرسدس بنز که ارزشش $60,000 امریکایی را تشکیل می‌دهد گرفته وعده می‌دهد که پول ماشین را در مدت یک ماه پرداخت می‌کند. متاسفانه گمان بر شونده واسطه نقلیات را فروخته مبلغ به دست آورده‌اش را به منفعت شخصیش صرف نموده است. از روی این حادثه تفتیشات ادامه دارد. به شعبه وزارت کارهای داخلی یک در نویه فردوسی با ریزه زن 28 ساله ساکن نویه مذکور مراجعت نموده است که صحنه 9 فوریه سال 2024 تخمین ساعت 09:00 دقیقه شخصان نامعلوم با روی پنهانی به خانه استقامتیش در آمده از آنجا داد تلفن‌های موبیلی و مبلغ 200 سومانی را دزدیده از جای حادثه غیب زدند. در نتیجه معاین کرده شد که ضرر رسمی شده 4435 سومانی را تشکیل می‌دهد. هنگام گذراندن چورابینی اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا نابالغ 17 ساله ساکن شهر ایسار با گمان صادر نمودن جنایت دزدی دستگیر کرده شد. این چنین به شعبه وزارت کارهای داخله در نویه جامی با ریزه مرد 61 ساله ساکن نویه مذکور مراجعت نموده است که شب 12 و 13 اکتبر سال 2023 شخصان نامعلوم با روی پنهانی از زمین‌های خوجگی دهقانی عظمت یک سر چوروای کلان شاخدار را دزدیده از جای حادثه غیب زدند. ضرر رسمی شده 6000 سومانی را تشکیل می‌دهد. هنگام گذراندن چورابینی اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا معاین کرده شد که جنایت مذکور را مرد 31 ساله ساکن امین نویه که پیش با ماده‌های 244 و 247 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان سود شده است صادر نموده است. اوید بین حادثه‌ها تفتیشات ادامه دارد.